با سلام، من افشین هستم و با 8مین قسمت از برنامه هفتگی اپوزیت در خدمتتون هستم. همکاری من مدتیه که با صدای آمریکا قطع شده و هدف اصلی از تهیه این برنامه اطلاع رسانیه. خب ما هر هفته به بررسی مهمترین رویدادهای هفته‌ای که گذشت میپردازیم، ولی این هفته یک روی داد که از تمام رویدادهای دیگه مهمتر بود و اون چیزی نبود جز دیدار سالیانه حضرت آقا با مسئولین و کارگزاران نظام. در این دیدار ابتدا دکتر احمدی نژاد بالای سن رفتن و به ایراد سخنرانی پرداختن و بعد از اون حضرت آقا خودشون شخصاً به نوعی این سخنان رو تایید کردن و کلاً ماحصل همه این حرفا این بود که همه چی آرومه، من چقدر خوشبختم. همه چی آرومه، من چقدر خوشحالم، پیشم هستی حالا به خودم میبالم، تو به من دل بستی از چشات معلومه، من چقدر خوشبختم، همه چی آرومه. از دیگر نکات مهمی که حضرت آقا در این دیدار بهشون اشاره کردن جهتگیری ها و خط امام و تفسیرهای متفاوت از خط امام بود. اما قبل از اینکه به سراغ خود این سخنرانی ها بریم، یه چند تا نکته راجع به نحوه برگزاری این مراسم هستش که باید حتما بهش اشاره بشه. این مراسم به مناسبت دیدار سالانه کارگزاران نظام مقدس با رهبر معظم برگزار میشه. یعنی تمام مسئولین لشکری و کشوری از این قوه تا اون قوه، خلاصه همه میان تا آقا نصیحتشون کنه و راهکارهای کشور و کلا نقشه نظام رو یک بار دیگه براشون ترسیم کنه. البته این نکته ای رو من همین جوری بگم، مسئول تشخیص مصلحت نظام در این جلسه کارگزاران نظام حضور نداشتن. همین جوری گفتم ها. نکته جالب توجه در مورد این مراسم سیاسی مذهبی اینه که تمام مسئولین درجه یک کشور میان توی جایی مثل تکیه و 4 زانو و 2 زانو بعد بشینن تا 1-2 ساعت سخنرانی رو گوش بدن. یعنی واقعا نمیشه یه همچین نشستی که در سطح مسئولین درجه یک کشور داره برگزار میشه و همه دنیا دارن میبیننش یه جای بهتری برگزار بشه، مثلا همه رو صندلی بشینن. من نمیفهمم واقعا این نظام مقدس با برگزاری این چنینی یه همچین مراسمی چی رو میخواد ثابت کنه. در این مراسم ابتدا رئیس جمهور مردمی و عدالت محور نظام بالای سن رفتن و راجع به پیشرفت‌ها و کارهای بزرگی که در دوره خودشون برای کشور انجام دادن یک گزارش ارائه دادن. هرچند که یک گزارش شبیه این و هفته پیش به صورت خصوصی‌تر خدمت آقا گفتن که البته اونم از تلویزیون ملی پخش شد، ولی خلاصه یه بار دیگه برای محکم کاری بازم گفتن اینجا. در اینجا توجه شما رو به خلاصه ای از سخنان ایشون در ارتباط با همه چی آرومه، من چقدر خوشبختم جلب میکنم. بسیار برجسته سرعت رشد ما، یعنی کاهش فاصله ما با اونایی که خیلی بالا هستن سرعت بسیار بالایی است. دومیم در دنیا. افزایش 7 برابری، افزایش 12 برابری، افزایش 8 برابری، افزایش 7.3 برابری، افزایش 3 برابری در میکرو الکترونیک، در بیوتکنولوژی، در نانو تکنولوژی. تعداد انجمن‌های علمی 1.8 برابر، پارک‌های علم و فناوری، نشریات علمی پژوهشی، مراکز رشد. 4,482,000 نفر، 1,200,000 اشتغال پایدار، 34,420 میلیارد تومان، 2/3 از 2% درآمد صادرات نفت خام، 8% عمرانی استان‌ها، 8.81 برابر. حالا 2 دهک رو میگیریم. علاوه بر اینها 10 عنوان کار دیگه انجام شد. اصولاً وقتی روی چیزی خیلی تاکید میشه و بهش اصرار میشه بعد بهش شک کرد. یعنی که مثلا وقتی هوا روشنه، خب روشنه دیگه، روز دیگه، احتیاج به ثابت کردن و توضیح دادن نداره که. یه وقتی مثلا یه کسی حالش خوبه که ایران نمیره بگه من حالم خوبه. وقتی اینو میگه که برعکس باشه، یعنی کلا اگه وضع مملکت اینقدر خوبه اینو خود مردم باید بفهمن دیگه، نیازی به این همه اثبات و آمار و دلیل و مدرک نداره که. در جواب این سخنان آقای دکتر احمدی نژاد لازم میبینم که یک بار دیگه این قسمت از سخنان آقای دکتر روحانی رو براتون پخش کنم. مردم مشکل کشور را لمس میکنن با همه وجود و اگر کسی مشکل مردم را به زبان نگوید فقط دل مردم را آزرده کرده است و مردم را عصبانی. یاوه‌گویی مشکلی را حل نمی کند.
نمیدونم ما کی قرار خلاص شیم از دست این یاوه‌گویی ها. از اینکه بگذریم به فرمایشات حضرت آقا میرسیم. اول خدا رو شکر میکنیم که خدا رو شکر میکنیم به حمدالله نصرت‌های الهی پی در پی شامل حال این مردم بوده است. آخرین اون که نصرت بزرگی هم بود همین مسئله انتخابات بود، حضور مردم بود. اگه نمیدونین معنی نصرت چیه میشه پیروزی. من نمیفهمم نظامی که اینقدر محبوبیت و مقبولیت داره چرا بعد اینقدر دست و پاش بلرزه که یه وقت مردم نیان تو انتخابات شرکت کنن و حالا که 70% واجدین شرایط اومدن تو انتخابات شرکت کردن بعد اینو یک نصرت الهی به حساب بیاره. نصرت در برابر کی؟ در برابر چی؟ یک نگاه کلی به کشور بکنیم. خوشبختانه کشور در یک مقطع خوبی قرار دارد. خب خدا رو شکر. اینم به قول شما یک چی بود؟ نصرت الهی دیگه. خب حالا اگه جسارت نباشه میشه راجع به این مقطع توضیح بدین؟ من به شما عرض بکنم مقاطع تحویل مسئولیت دولت‌ها جزو مقاطع خوب کشور و تاریخ سیاسی ماست. آهان، مقاطع تحویل مسئولیت دولت‌ها جزو مقاطع خوبه. چرا؟ دولت دارد دست به دست می شود. مجموعه جدیدی، گروه جدیدی باید با استفاده از اونچه که تاکنون انجام گرفته است و با بنا بر روی بنایی که تا امروز بالا رفته است انشاءالله کشور رو پیش ببرن. آخه مشکل هم اینجاست حضرت آقای مقام معظم، این بنایی که تا امروز بالا رفته همچین یه خورده، نمیخوام خدایی نکرده زحمات نظام رو نادیده بگیرم ولی یه خورده همچین بفهمی نفهمی کلنگی شده، یعنی یه سنگ هم دیگه نمیشه روش گذاشت، چه برسه به اینکه بخواین یه بنای دیگه روش بنا کنین. تازه من توصیه میکنم که شما هم زیاد توش نمونین مگر اینکه اساساً بازسازی بشه. اصلا بگذاریم. بعد از این حضرت آقا راجع به یک واقعیت‌های مثبتی که این کشور به طور ذاتی داره گفتن. این ذخایر واقعاً غنی، عجیب در زمینه فلزات، در زمینه انرژی، در زمینه ذخایر گوناگونی که یک کشور برای اداره خودش به اونها احتیاج دارد. کشور غنی هستیم ما، کشور فوق‌العاده‌ای هستیم. بله منم کاملا با شما موافق هستم، فقط یه سوالی اینجا پیش میاد، اونم اینه که این کشور غنی و فوق‌العاده چرا اینجوری اداره میشه؟ چرا به مردمش اینقدر سخت میگذره؟ در زمینه زندگی شهری، در زمینه زندگی روستایی، در زمینه اعتیاد، کودکان کار، فقر، واقعا چرا؟ جواب این سوالو ایشون خودشون در ادامه به نوعی بیان میکنن. از لحاظ ذخایر انسانی، منابع انسانی همینجور، استعدادهای کشور بارها اینو گفتیم که ما از لحاظ رتبه استعداد انسانی در رتبه‌های بالا هستیم، یعنی از متوسط جوامع بشری موجود دنیا خیلی بالاتریم. متوسط ما از متوسط دنیا بالاتره. استعدادهای ما، جوانهای ما از بس این استعدادها در سایه ولی مطلقه فقیه خاک خوردن و از بس نظام مقدس به جای استفاده از این استعدادها به هر بهونه‌ای بهشون گیر داده که بیشتر این جوونا یا از کشور زدن بیرون یا دنبال یه راه میگردن که از کشور بیان بیرون تا واقعا بتونن از این استعدادهاشون استفاده کنن. کشور ایران از مقطع پیروزی انقلاب، یعنی از سال 1157 تا امروز، به قدری تغییر کرده است که این مقدار تغییر رو ما در ظرف این مدت در کشورهای دیگه نمیبینیم. یعنی بنده سراغ ندارم. بله البته بنده هم سراغ ندارم این همه تغییر رو. مثلا دلار 7 تومن سال 57 که الان شده 3500 تومن، یا پاسپورتی که بدون ویزا باش میشد رفت اروپا حالا برای تاجیکستان و اندونزی هم ویزا میخواد، یا زنانی که خلبانی میکردن الان تو استادیوم هم راشون نمیدن، یا تورمی که 2% بود الان رسیده به 42%. واقعا یه حجم تغییر زیادیه. اصلا من نمیدونم چه جوری نظام مقدس تونستن این همه تغییر به وجود بیاره. واقعا در همه عرصه ها این همه تغییر رو توی 30 سال نمیشه پیدا کرد. البته حضرت آقا خیلی دقیق‌تر و مورد به مورد این تغییرات رو مشخص کردن که ما اینجا با هم به 2 موردش میپردازیم. در سازندگی، پیشرفت در سازندگی واقعا
این مقدار کاری که در زمینه سازندگی در این 30 سال انجام گرفته است واقعا شگفت‌آوره. بله واقعا شگفت‌آوره. یکی از مصادیق این سازندگی شگفت‌آور که قابل تطبیق هم هست تونل کندوانه. سال 1314 با کلنگ این تونل ظرف 3 سال ساختن. سال 1374 یعنی 60 سال بعد با لودر و بولدوزر 7 سال طول کشید تا یه دونه تونل دیگه کنار این بسازن. یکی دیگه از اونها میشه دانشگاه ها رو اشاره کرد بهش. دانشگاه های دولتی هنوز بعد از 34 سال یه دونه دانشگاه دیگه با اون استانداردها ساخته نشده. یعنی هنوزم بهترین دانشگاه کشور همون دانشگاه هستن. خلاصه مثالای زیادی در این زمینه وجود داره که از حوصله این بحث و این برنامه خارجه. در دوره کنونی شما ملاحظه کنید در یک بخشی از کشور زلزله اتفاق میفته، یک بلای طبیعی به وجود میاد، مردم دچار میشن با چه سرعتی، باور نکردنی است اما واقعیت داره. واقعا باور نکردنی است و متاسفانه واقعی است. اینی که بم بعد از 10 سال هنوز بازسازی نشده. ورزقان هنوز بعضی از مردم تو چادر دارن زندگی میکنن. اصلا شهرهای دور بریم، همین خرمشهر خودمون بعد از 24 سال هنوز خرابه داره، خرابه های جنگ. البته تو لبنان یه جور دیگه است، واقعا باور نکردنی است. نداریم کشوری را که یک جبهه معارض معاندی با این عرض و طول در مقابلش وجود داشته باشه. در مقابل ما هست. کیا هستن با این عرض و طول در برابر شما؟ جبهه ارتجاع هست، جبهه استکبار هست. برخی از سردمداران کشورهای غربی هستند، برخی از ضعفای مسئولان دولت‌های منطقه‌ای هم هستند. بالاخره یک جبهه‌ای است در مقابل ما. استکبار، ارتجاع، دولت‌های غربی، دولت‌های منطقه‌ای، همه اینا در برابر ما هستن. واقعا باید احسنت گفت به سیاست خارجی که چنین جبهه‌ای رو در برابر ما به وجود آورده. ولی خب حالا باید چیکار کرد در برابر چنین جبهه‌ای؟ بدون صبر و بدون توکل امکان نداره انسان بتوانه کارهایی رو که در زمینه مدیریت کشور بر عهده اوست انجام بده. خب کی باید کشور رو اداره کنی که الانم اونجا نشسته؟ حاج آقا حسن روحانی دیگه. خب اگه ایشون بخواد صبر و توکل رو توی کاراش به کار بگیره بعد چیکار کنه؟ اگر بخواهیم ما در این مسئولیت‌ها صبر و توکل رو به کار بگیریم، چند کار لازم، چند عنصر اساسی و اصلی باید مورد رعایت قرار بگیرد. اول انتخاب جهت درست. جهتگیری. خب میشه لطفاً راجع به این جهتگیری بیشتر توضیح بدین؟ بنده در روز 14 خرداد در مرقد مطهر امام رضوان الله تعالی علیه جهتگیری های انقلاب را بر اساس قرائت امام که برای ما معتبر است به حجت است شرح دادم. چرا بر اساس قرائت امام؟ چون امروز به حمدالله در سرتاسر کشور نخبگان ما، زبدگان ما، مسئولین ما و آحاد ملت ما امام را همه قبول دارن. خب البته نخبگان و زبدگان و مسئولینی که جون سالم از دست ایشون به در بردن ایشون رو قبول دارن. اونایی هم که ایشون رو قبول ندارن مثل خانواده قربانیان اعدام‌های 67، زندانیان سیاسی دهه 60 و طرفداران آیت الله منتظری و یه سری دیگه زیاد مهم نیستن. ولی بین اونایی هم که ایشون رو قبول دارن قرائت‌ها و تفسیرهای متفاوتی هست از فرمایشات ایشون. اونایی که کله شقی رو با انقلابی بودن اشتباه میگیرند، اونا اشتباه میکنند. کله شقی یه دندگی، هر حرفی زدیم باید تا قیامت پاش بایستیم، مردونی که از حرفش بر نگرده، اینا از مظاهر ارتجاع و تعصب جاهلی است. جاهلی، ارتجاع، کله شقی. ببینیم نظر خود حضرت آقا راجع به اینجور تفسیرها چیه؟ گاهی تفسیر غلط از امام می شود.
تفسیر غلط از جهتگیری مورد نظر امام انجام میگیرد که اینم چیز بدی است و خطرناک هم هست. بله واقعا چیز بد و خطرناکی است این تفسیر غلط، ولی مهم اینه که کدوم تفسیر غلطه، این تفسیر یا این یکی تفسیر. برای اینکه بفهمیم که کدوم تفسیر به امام نزدیکتر بوده برمیگردیم به همون سخنرانی آقای رفسنجانی که ببینیم اون کله شقی که آقای رفسنجانی میگفت چی بوده. اون روزا آقای خامنه‌ای تو جبهه بودن، ایشون از اونجا تلفن کردن گفتن که بچه‌ها آماده عملیاتن و اینجا شوق عملیات خیلی نیرومنده، عراق هم دست از شرارت بر نداشته. به من ایشون فرمودن که چون من مسئول هستم به من گفتن که تو اجازه بده. من گفتم که من باید مطالعه بکنم چون ما اعلان صلح کردیم، اعلام آتش بس کردیم. ایشون برای اینکه عجله داشتن با دفتر امام صحبت کردن و خدمت امام پیغام داده شد. امام فرمودن نه، ما اون صلحی که گفتیم جدی هستیم. متوجه شدین؟ ایشون که البته اون موقع هنوز حضرت آقا نشده بودن، مسئول اصلی رو دور زدن، خودشون مستقیم به امام زنگ زدن که البته امام هم حالشون گرفتن و بهشون گفتن نه. یعنی آقای خامنه ای اون موقع هم هیچ ابایی نداشتن که جنگو مثلا چند سال دیگه طول بدن، یا عالمه آدم دیگه کشته بشن، یا عالمه هزینه دیگه به کشور تحمیل بشه. چرا؟ چون ایشون عقیده دارن که مکرر عرض کردیم در عرصه‌های گوناگون جهانی درگیری‌ها غالباً جنگ اراده هاست. هر طرفی که ارادش زودتر ضعیف بشود شکست خواهد خورد. یعنی باید وایساد سر اون اراده، هرچند که اون اراده غلط باشه، اون تفسیر غلط باشه. پس تکلیف این رئیس جمهور جدید که با شعار تعامل اومده چیه؟ در تعامل با دنیا باید طرف مقابل را شناخت. اگر نشناسیم پشت پا خواهیم خورد. پرونده خصوم خودمون رو فراموش نکنیم. متوجه شدین؟ در تعامل با دنیا پرونده خصوم یا همون دشمنی خودمون رو فراموش نکنیم. تعامل به سبک نظام مقدس. آمریکایی ها میگن ما میخوایم با ایران مذاکره کنیم. خب سالهاست میگن مذاکره میخوایم بکنیم. این فرصتی نیست که برای ما به وجود آوردن. من گفتم اول سال من خوشبین نیستم. در مسائل خاص مذاکره رو منع نمی کنم. مثل مسئله خاصی که در قضیه عراق مثلا فرض کنید داشتیم یا بعضی از قضایای دیگه. لکن خوشبین نیستم من، چون تجربه من نشان میده. خب البته با توجه به فراموش نکردن اون خصوم نباید هم خوشبین باشین. اونا هم خوشبین نیستن. ولی تو این حرفای آقای خامنه‌ای یک حقیقتی نهفته بود. اونم این که در مورد مذاکره با آمریکا ایشون شخصا تصمیم گیرنده هستن و وزارت خارجه و رئیس جمهور و اینا یه چیزی تو مایه‌های قاق و همین چیزا هستن. در هفته گذشته آقای لاریجانی یعنی حاج صادق لاریجانی قاضی القضات کشور یک اظهار نظر جالبی در مورد امور سیاسی کردن. حالا بگذاریم که قاضی باید بی‌طرف باشه، ولی خب نظام مقدسه دیگه. اینجا عرض بکنم متاسفانه در این چند صباح اخیر، چند روز اخیر هم انسان گاهی میبینه کسانی که اهل فتنه 88 بودن، کسانی که یه دوره‌ای به نام دوره اصلاحات به دنبال سکولاریزه شدن کشور بودن و سیاست بودن، کسانی که اصلا راه امام رو هیچ بر نمیتافتند، گرچه مدعی بودند، مدعی انقلاب بودند، ولی راه امام رو بر نمیتافتند. حالا اینا دوباره سر برآوردن، ولی اشتباه میکنن. این تعرب بعد الحجه ممکن نیست. ملت ما و فرزانگان ما و اهل فکر ما بر نمیگردن به اون تخیلات این قوم. حالا گذشته از اینکه همین قوم بودن که مردم رو به شرکت در انتخابات تشویق کردن و به خلق حماسه سیاسی کمک کردن، ولی والا بالله آقای لاریجانی ما به اینا همین نمیگیم. ما میگیم اصلاحات در نظام مقدس تخیلاته. باید ما با خاصه حداقلیمون بریم جلو و اون نجات کشور، بهبود اوضاع، بهبود وضع مردم، ترمیم بی‌اعتمادی یا ترمیم اعتماد زیان دیده‌ای که میان حکومت و مردم ایجاد شده. اینها همش هدفهای
خوب، اصلاحی و تدریجی است. اگر این برنامه را مفید یافتید در اشتراک گذاری آن کوشا باشید. از همه شما عزیزان بابت تماشای این برنامه تا این لحظه تشکر میکنم. از تلویزیون اندیشه بابت پخش این برنامه تشکر میکنم. به صفحه فیسبوک برنامه حتما سر بزنید و من رو از نظراتتون راجع به برنامه آگاه کنید. جا داره یادی بکنیم از محمود استاد محمد که هفته پیش از دنیا رفتن. ایشون بازیگر نقش خر خراد در نمایشنامه زیبا و به یاد ماندنی شهر قصه هستند. یاد و خاطره ایشون هیچ وقت از ذهن‌ها پاک نخواهد شد. به همین مناسبت قسمتی از این نمایشنامه رو که ایشون توش ایفای نقش میکنن براتون انتخاب کردم که برنامه رو با اون تموم میکنیم.